به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام بر شما بیننده و شنونده سنترال افغانستان هستن. امروز یک شنبه ششم سنبله و 28 آگوست 2022 میلادی است. توجه شما را جلب میکنم به مهمترین خبرهای افغانستان و خبرها را ما از پنجشیر آغاز میکنیم، جایی که امروز بار دیگر شاهد درگیری ها بین جبهات مقاومت و طالبان بود و از سوی هم عبدالحمید خراسانی از فرماندهان ارشد و تاجیک تبار طالبان اعلام کرد که از صف طالبان جدا میشود و خانه نشین. اگر از درش فیسبوک بلند هستین سرویس خبری را به اشتراک بمانید. عبدالحمید خراسانی یکی از فرماندهان ارشد و تاجک تبار طالبان در ولایت پنجشیر در گفتگو با افغانستان اینترنشنال گفته است که به دلیل بی‌انصافی و بی‌عدالتی از صف طالبان جدا می شود. آقای خراسانی تاکید کرده است که او زین بعد خانه نشین خواهد بود و نمیخواد دیگر با حکومت طالبان کار کند، اما هرگز به سراغ جبهات مقاومت نمی رود. این در حالی است که امروز در قسمت‌های پنجشیر بار دیگر شاهد درگیری‌ها بین جبهات مقاومت و طالبان بودیم، اما مشخص نشده است که این درگیری‌ها تلفات هم در پی داشته است یا نه. با این وجود امروز وزارت دفاع طالبان حسابدهی از کارنامه یک سالشان داشتند و لوی درستیز این گروه در مقابل رسانه‌ها گفت که در یک سال گذشته جبهات مقاومت نتونستن هیچ کاری به خصوصی انجام بده. او گفت که تمام پنجشیر هم در کنترلشان هست و حتی یک قریه جبهه مقاومت در طول یک سال نتوانست تصرف کند. قرار است شورای امنیت سازمان ملل متحد یک نشست فوری در مورد افغانستان را البته در پشت درهای بسته فردا برگزار کند. این نشست پس از چاشت روز دوشنبه هفتم سنبله و درخواست روسیه پشت درهای بسته صورت میگیره و محور بحث هم افغانستان است. وضعیت اقتصادی و بشری و سایر پیامدهای حضور نظامی آمریکا و ناتو در افغانستان در نشست به بحث گرفته خواهد شد. مارتین معاون دبیرکل سازمان ملل در امور بشردوستانه نیز توضیحاتی در مورد افغانستان را خواهد کرد و همچنین از اعضای شورای امنیت هم خواسته خواهد شد که کمک های بیشتری به مردم افغانستان داشته باشد، چون وضعیت افغانستان در این وقت بسیار شکننده و بحرانی است. از ولایت بامیان هم خبر داریم. ذبیح الله ربدوست رئیس زراعت و مالداری ولایت بامیان با چهار محافظ مسلحش یکی از مراجع کنندگان این ریاست را به شدت لتوکوب کرده و او با وضعیت وخیم به شفاخانه انتقال داده شده است. بر اساس گزارش ها این فرد غلام افضلی نام داشته و باشنده ولسوالی یکاولنگ ولایت بامیان هست. هنوز مشخص نشده که این مسئول طالبان چرا با افراد مسلحش این مراجع کننده را لتوکوب کرده و اون هم در حدی که وضعیتش وخیم شده و به شفاخانه منتقل شود. مسئولان طالبان در بامیان تا به حال پیرامون این مسئله سوال نظر نکرده است. از غزنی نیز امروز منابع مردمی در گفتگو با سنترال افغانستان مدعی شدند که شش دختر خانم دانشجو در شهر غزنی از سوی طالبان به دلیل رفتن به دانشگاه بازداشت شده است. منابع مدعی هستند که این شش دختر دیروز شنبه پنجم سنبله از مقابل ساختمان شرعیات دانشگاه غزنی با موتر عملشان به حوزه ششم منتقل شدند و سپس و مدت چندین ساعت در کانتینر زندانی شدن، موبایل هایشان قید شدن و رمز هایشان را گرفتن، موبایل هایشان را بررسی کردن. بعد از چند ساعتی به فامیلشان زنگ زده و دختران دانشجو را آزاد کردن، ولی گفتن شما باید دانشگاه نروید. تلفن ها و امکاناتشان را هم پیش خود قید کردن و گفته بودن که به روز پنجشنبه یا چهارشنبه براتون تحویل میتیم، اما امروز به خانواده هایشان تماس گرفته و گفته است که 10,000 افغانی هر دانشجو آورده و تلفن هایشان را پس بگیرد. عربی میگن که این دختران اکنون شوق دیده و گفته است دیگر به دانشگاه نمی رود. این شش دانشجو در رشته انجینری در غزنی درس می خواندن. این در حالی است که امروز از ولایت بدخشان نیز گزارش شد که نظامیان طالبان در دروازه ورودی دانشگاه به دختران گفته بودند که اگر چادری ندارین، لباس عادی و حجاب عادی پوشیدین، در اون صورت باید صورت خود نقاب بزنین، بجز چشم دیگه هیچ جایتون دیده نشود، در غیر از اون صورت برای شما اجازه ورود به دانشگاه دادن نمی شود. وزارت داخله طالبان میگوید که تعداد نیروهای پلیس این گروه در چوکات وزارت داخله به 200,000 نفر رسیده است. در حالی است که وزارت دفاع طالبان همین روز اعلام کرد که نیروهای این گروه به 150,000 نفر رسیده و آنان تلاش میکنند که نیروهای بیشتر را جذب ارتششان نماید. حسن کاظمی قومی نماینده ویژه ایران در امور افغانستان روز یکشنبه ششم اسد در گفتگو با خبرگزاری اسنا گفته است که جمهوری اسلامی ایران در شرایط امروز با گروه طالبان تعامل میکند، اما تا دولت فراگیر در افغانستان تشکیل نشود هرگز حکومت طالبان را به رسمیت نمیشناسد.
ملایقه وزیر دفاع طالبان میگوید که پاکستان با آمریکا اجازه داده است تا از حریم هوایی آن کشور استفاده کرده و به افغانستان حمله کند. این در حالی است که قبلا بارها گزارش شده بود که نیروهای هوایی آمریکا مواضع مختلف را در افغانستان بمباردمان کرده است. چند قبل رهبر القاعده در کابل با وجودی که طالبان میگفت با القاعده ارتباط ندارند توسط پهپاد آمریکا در شیرپور به قتل رسید. منابع محلی در ولایت فاریاب میگن که افراد مسلح ناشناس یک دهقان به اسم سراج الدین را هنگام آبیاری مزرعه‌اش در این ولایت با شلیک گروله به قتل رسانده و خودشان از ساحه فرار کرده است. در نتیجه انفجار ماین کنار جاده‌ای در مرکز ولایت کنر دو جنگجوی طالبان کشته شده است. این رویداد بامداد امروز یکشنبه ششم سنبله در پل کرحالی از مربوطات شهر اسدآباد مرکز ولایت کنر در شرق افغانستان به وقوع پیوسته است. طالبان تا به حال در این مورد اظهار نظر نکردند. صندوق جمعیت سازمان ملل متحد میگن که هر دو ساعت یک زن باردار در افغانستان جانشان را از دست میدهد. این در حالی است که قبلا نیز بارها نهادهای حقوق بشری ادعا کرده بودند که نظام سیاسی، اقتصادی و همچنان طبی افغانستان، صحی افغانستان از هم پاشیده است. اکثر دواخانه های شفاخانه ها خالی شده است از دوا. بسیاری از دکتران و کادرهای ورزیده افغانستان را ترک کردند. مردم با فقر شدید دست و پنجه نرم میکنند و بسیاری از مادران باردار در زمان بارداری نمیتوانند غذای کافی بخورند. این در حالی است که زنان باردار نیاز دارد تا غذاهای متنوع و میوه‌جات و سبزیجات صرف کنند. ما بر اساس گزارش ها اکنون وضعیت زنان در افغانستان به خصوص زنان باردار بسیار وخیم است. طالبان همچنان زنان را از رفتن به کار و سفر و مکتب نیز منع کردن. منابع محلی در پکتیا میگن که در نتیجه فرو ریختن سقف یک خانه در این ولایت 5 عضو یک خانواده جان باخته است. این رویداد نیمه‌های شب شنبه شب پنجم سنبله در روستای گریجان بلسفالی جانی خیلی پکتیا رخ داده است. در حالی است که در روزها و هفته‌های گذشته سیلاب‌های ویرانگر در ولایت‌های مختلف افغانستان تلفات جانی و مالی بر مردم وارد کرده است. تقریبا هر روز در افغانستان در این وقت‌ها شاهد سیلاب‌ها و بارندگی‌ها هستیم و از لوگر نیز گزارش شده که شمار زیادی از مکاتب دولتی در این ولایت بر اثر سیلاب‌ها تخریب شده است. در مناطق مرکزی افغانستان و هزارآجات نیز گزارش‌های متعدد داشتیم که امسال از یک سو کوچه‌ها مزارع مردم را پامال کردن و از سوی هم باقی مانده آن را سیلاب‌ها و باران‌های اخیر از بین برده است. مردم در افغانستان اکنون امیدشان بر این است که یک برنامه ریخته شود تا از مردم افغانستان حمایت صورت بگیرد، چون زراعت مردم هم نتیجه نداشت به دلیل سیلاب‌ها و اگر نهادهای امداد رسان کمکی به مردم افغانستان نکند قطعاً گرسنگی بیشتر از گذشته افزایش خواهد یافت. از سباجو و همراهیتان با سنترال افغانستان جهان سپاس. لطفاً اگر از دریچه فیسبوک بینید در سنین سرویس خبری رو به اشتراک بمینید و لایک بزنید. دوستان گرامی، اگر در یوتیوب به جمع پیوستین حتما سابسکرایب کنین و به اصطلاح معروف یوتیوبرها که زنگوله رو هم بزنین تا ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندهین. تا درود دیگر، بدرود، دوستتان داریم.